درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. بهار عسکری هستم و باعث افتخارمه که قراره این کیف فوق العاده زیبا رو بهتون آموزش بدم. کیفی که بافتش بسیار لذت بخشه و این قسمت دیواره از تکرار 2 رج تشکیل میشه. قسمت کفی هم با 2 رج بافت خورده. شما میتونید این کیف رو آموزش ببینید و روی کفی های گرد یا کفی های بیضی یا مستطیل این بافت رو بزنید و برای انواع سبد ها و کیف ها این پترن خوشگل رو یاد بگیرید. دسته‌ای که بهتون آموزش دادم برای کیفی دسته بسیار محکم هستش که شما میتونید برای دسته‌های سبد هم این مدل دسته رو ببافید. خیلی خوشگل هست. این بافت رو میتونید با هر مدل نخی که دلتون بخواد بافت بزنید و در نهایت یک کیف فوق العاده زیبا داشته باشید. خیلی سریع بافته میشه. من این کیف رو تقریبا توی 4-5 ساعت بافتم. خیلی بافتش دوست داشتنی هست. برای بافت من از این مدل نخ استفاده کردم. رافیه نچرال ناس هستش که 100 گرمی هست و از 1 کلاف کمتر مصرف شد برای سایزی که من در نظر گرفتم. یه ذره از نخم اضافه اومد. قلاب هم میتونه قلاب شماره 3، 3.5 یا 4 باشه که بین 3.5 و 4 برای این مدل پترن خیلی قلاب مناسبی هستش. بریم آموزش رو با هم شروع کنیم. قبل از اینکه بریم آموزش رو ببینیم حتما مطمئن شو که پیج اینستاگرامم رو دنبال کردی، به خاطر اینکه اونجا لینک گروه رفع اشکال رو هم براتون میذارم. اگر دوست داشتید میتونید عضو گروه رفع اشکال رایگان بشید و کارهایی که توی این کانال بهتون آموزش میدم رو ببافید و اگر سوالی داشتید توی گروه از من بپرسید. باعث افتخارمه که در خدمتتون هستم. بریم آموزش رو با هم استارت بزنیم. خب عزیزان، برای اینکه بافتمون رو شروع بکنیم، همونطور که گفتم از هر مدل نخی که دلتون بخواد و قلاب مناسب اون نخ باید استفاده بکنید. یه دونه مارکر هم دم دستتون باشه. من از نخ رافیه نواری نرم استفاده میکنم و این بافت بچه‌ها من 6 رج به شما آموزش میدم. 2 رج کفی داریم و 4 رج توی دیواری که آموزش بدم. رج 3 و 4 دیواره دائم تکرار میشه. ببینید من این کیفو تا اینجا بافتم. خب و ما 2 رج توی قسمت کفی داریم. بعد رج 1 و 2 دیواره رو که بافت بزنیم یکم متفاوته. رج 3 و 4 این نوع که یاد بگیرید شما تمام این بافت ها رو مثل رج 3 و 4 انجام میدید. این پترن خیلی خوشگل برای سبدهای گرد بچه ها یا سبد بیضی، یعنی شما میتونید کفی گرد که بهتون کامل اصولش رو قبلا یاد دادم رو بافت بزنید و برای قسمت دیواره اون سبد از این مدل ببافید و به عنوان کاور گلدوناتون استفاده بکنید. خیلی میتونید با این مدل پترن کار خوشگل ببافید که به خودتون بستگی داره. خب حالا من برای شروع 21 دونه زنجیره میزنم. خب ببینید یه نکته برای زنجیره زدن بهتون بگم. برای اینکه زنجیره هاتون بچه ها توی بافتای بیضی بتونید اون قسمت که توش افزایش میدید تو زنجیره آخر رو بتونید جمع بکنید و سوراخ ایجاد نشه، این شکلی زنجیره بزنید. ببینید قلاب و زیر نختون بذارید، یه دونه پیچ بدید. خب و بعد شروع کنید به زنجیره زدن و این پیچی که دادید و زنجیره زدید این رو هم یه دونه زنجیره حساب کنید. محکم نکشید که گره ایجاد بشه. اینو زنجیره حساب کنید که وقتی که ما اینجا توش 3 تا پایه میبافیم بتونیم آروم نخمون رو بگیریم و این سوراخ رو جمع بکنیم. این نکته اول بود که دوست داشتم بهتون بگم. برای تمام مدل های کفی ها میتونید این مسئله رو رعایت کنید، مخصوصا کفی هایی که به صورت بیضی بافته میشه. خب من شروع میکنم به زنجیره زدن به این ترتیب. ببینید 21 دونه زنجیره میزنم. خب 21 زنجیره رو که بافتم میخوام از زنجیره دوم شروع کنم به بافت. خب زنجیره اول رو رها میکنم و زنجیره دوم. برای اینکه قسمت کفی محکم تر بشه و قشنگ تر بشه من میتونم این زنجیره رو برگردونم و توی لوپ هایی که اینجا پشت زنجیره دارم بافت بزنم. این زنجیره اول رو رها میکنم و توی این زنجیره بچه ها 3 تا پایه میبافم. ببینید تو همین زنجیره ابتدای رجمونه 1 2 و 3. خب و پایه اول رو مارکر میذارم که گم نکنم. این برای دوستانی که یکم براشون سخت هست ابتدای رج رو پیدا بکنن مارکر بذارید. در غیر این صورت نیازی نیست مارکر بذارید. خب حالا 18 تا پایه رو میبافم و توی پایه آخر تو زنجیره آخر 3 تا پایه میبافم. این چند تا با هم ببافیم. خب ببینید اینجا 3 تا بافتم. توی این پایه میام و ببینید اینجا
یه دونه میبافم توی این لوپ پشت زنجیره، ببینید اینجا یه دونه میبافم و به همین ترتیب تا انتهای رج من این باف رو دونه دونه توی 18 تا از این زنجیره ها باف میزنم به این ترتیب. ببینید این شکل. خب ببینید من 18 تا پایه بافتم و این شکلی پیچ خورده. خب الان اینو صاف میکنم. حالا توی این زنجیره آخر که همون زنجیره اولی بود که بهتون یاد دادم 3 تا پایه میبافم. اینو قلاب و وسطش وارد کنید. خب به این صورت 3 تا پایه اینجا توی این زنجیره میبافم. 1 2 و 3 تا. خب ببینید بچه ها من اینجا 3 تا پایه بافتم و تو رج بعد 1 2 3 تا پایه‌ای که توی این زنجیره بافتم هر کدوم باید توش 2 تا ببافم. اگر براتون سخت هست هر 3 تاشو مارکر بذارید، اگر سخت نیست مهم نیست، مارکر نمیخواد بذارید چون کلا این کیف کفیش فقط 2 رجه. حالا ببینید اون شیوهی که بهتون آموزش دادم این ناحیه کمی شاید سست باشه و با احتیاط ببینید کشیدمش و این سوراخ کامل جمع شد. پس به اون شیوه که بهتون آموزش دادم اگر زنجیره ابتدایی رو بزنید شما خیلی راحت میتونید این قسمت رو جمع بکنید. خب حالا میخوام بیام و توی این زنجیره ها این طرف این زنجیره ها رو بیام و پایه کوتاه ببافم. 18 تا پایه دارم. ببین 2 4 6 8 10 12 14 16 و 18 تا پایه اینجا میبافم و بعد به این قسمت پایه اول میام و بست میزنم. خب شروع کنم به بافتن این 18 تا پایه رو. ببینید اینجا که این نخو دارم باید لابلای بافتم مخفی کنم، ولی برای اینکه شما ببینید این گندمی این شکلی روی قلاب میفته. این نخو اینجا میذارم و یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب این نخو مجدد میتونم بکشم. خب دوباره توی این زنجیره بعدی میام قلاب رو وارد میکنم و پای کوتاهش رو میبافم. رنج اول به خاطر اینکه ما داریم توی زنجیره باف میزنیم یه ذره شاید بیشتر طول بکشه از حالت عادی بافتش، ولی خیلی آسونه دیگه. شما این اصول رو بچه ها من توی هر آموزشی که بهتون میدم اگر سعی کنید که تمرین بکنید و باف بزنید توی چیزهای دیگه هم این نکات رو میتونید استفاده بکنید، رعایت بکنید و کسی بشید که قلاب بافی رو به صورت حرفه‌ای انجام میده. نکات ریزی که بهتون میگم خیلی نکات خوبیه که اگر بتونید رعایت بکنید خیلی به تمیزی کارتون کمک میکنه و مدرن‌تر قلاب بافی رو انجام میدید. خب من این رو تا انتها میبافم. اول کفی بافته شد. خب و حتما این کار رو با دستتون صاف کنید اگر با نخ کاغذی میبافید. خب حالا من میام و به اولین پایه بست میزنم. قبلا هم بستای مخفی رو بچه آموزش دیدید، ولی چون این فقط 2 رج این شکلیه بست مخفی نمیخواد، بست همینطوری میبافم و اینجا یه دونه زنجیره میزنم و بعد میام توی هر کدوم از این پایه هایی که اینجا دارم توی این 3 تا 1 2 3 تو هر کدومشون 2 تا میبافم، یعنی اولین پایه رو 2 تا میبافم. خب اگر دوست دارید مارکر بذارید روی اولین پایه بعدی رو هم 2 تا میبافم و پایه بعدی رو هم 2 تا میبافم. خب اینجا افزایش دادم. بعد 18 تا پایه رو میبافم تا انتها هر کدوم یه دونه. خب مارکرم هم افتاد. حالا اینجا 1 2 3 تا پایه توی این قسمت دارم. توی هر کدوم از اینا 2 تا میبافم. خب به این صورت 2 تا اینجا میبافم، 2 تا تو پایه بعد میبافم و 2 تا هم توی پایه بعد و بعد 18 تا پایه دارم تا انتهای رج. اون 18 تا رو هم میبافم به این ترتیب. ببینید
خب تا انتهای رج که بافت زدم میام به اولین پایه رجم اینو بست میزنم. خب به این صورت کفی کار بافته شد. حالا میخوایم بریم پترن این گل رو انجام بدیم. رج اول پترن با رج سوم پترنمون متفاوته و بعد رج 3 و 4 دائم همونطوری که گفتم تکرار میشه. خب حالا میریم، ببخشید از بیرونم سر صدا میاد ولی خب دیگه من میخوام اینو ضبط کنم برسونم به آموزش ها. خب من بستو که زدم یه دونه زنجیره میزنم. خب زنجیره رو که زدم توی این پایه، توی همین پایه‌ای که بست زدم میام قلاب رو وارد میکنم، یه دونه نخ میگیرم. خب الان 2 تا لوپ روی قلاب دارم، میرم توی پایه بعدی قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم. خب الان 3 تا لوپ روی قلاب دارم. خب این 3 تا رو با هم یکی میکنم. بچه‌ها این پایه ابتدای رج رو حتما اینجا مارکر بذارید. خب ما این گل ها ببینید این گل ها از 5 تا لوپ تشکیل میشه. خب اولین پایه رو نصفه میبافیم که بعد در انتهای رج دوباره اضافه میشه به این و این 2 تا با هم یکی میشه. خب که ما اینجا این بست رو خواهیم داشت. خب این بست رو این شکلی داریم توی این باب. خب من براتون توضیح میدم، اصلا نگران نباشید. اولین پایه پس متفاوته با پایه های بعد. خب بعد از اینکه من اینجا این شکلی بافت زدم میام 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. خب حالا ببینید این پایه‌ای که توش اینجا پایه رو دارم در امتداد همین پایه‌ای که هست و دومین لوپ رو گرفتم و از ابتدای رج اگر حساب کنیم میشه دومین پایه، قلاب رو واردش میکنم، نخ میگیرم در میارم. خب این اولیش. بعد پایه بعد قلاب وارد میشه، نخ رو میگیرم در میارم، این دومی. پایه بعد سومین لوپ رو در آوردم و پایه بعد 4مین لوپ. الان ببینید 1 2 3 4 5 تا لوپ روی قلاب دارم، اینا رو با هم یکی میکنم و اینجا رج اول گلمون تشکیل شد. حالا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. خب این قسمت چرا نصفه بافتیم؟ یعنی 2 تا لوپ گرفتیم و یه دونم که روی خود قلاب بود، عملا 3 تا رو با هم یکی کردیم چون در انتهای رج این پایه و این پایه، این پایه و این پایه میچسبه به این و اینجا یه دونه گل تشکیل میده و بعد ما میخوایم ببینید بچه‌ها اینا رو کامل توضیح میدم که متوجه بشید. ببینید ما تو هر رج این گلمون بین این 2 تا گل رج قبل تشکیل میشه، برای همین ما این شکلی باف میزنیم. خب اگر بخواین این بست اینجا نیفته شما میتونید رج هاتون رو هر رج رو باف بزنید، نختون رو قطع کنید، بعد از این وسط شروع کنید. یه ذره درد سر داره و من به خاطر اینکه نمیخواستم شما رو خیلی گیج کنم این کار رو انجام ندادم، ولی اگر خودم بخوام باف بزنم چون که با بافتای بیدرز بیشتر موافق هستم، البته این خیلی دیده نمیشه، برای همین اینو به شما این شکلی آموزش میدم. انشالله توی آموزش های بعد اگر از این پترن استفاده کردم سعی میکنم که بهتون اون مدل رو هم آموزش بدم که بافتتون این درز رو هم نداشته باشه و خیلی تمیز بشه، ولی درد سر داره. شما هر رج باید نختون رو قطع کنید و بعد مجدد نخ رو وصل کنید. خب خیلی ها موافق نیستم، منم اونجوری آموزش نمیدم که گیجتون نکنم. خب حالا من اومدم 3 تا زنجیره زدم. خب میخوام از 4 تا پایه نخ بگیرم. پایه اول همون پایه‌ای هستش که من قبلا ازش نخ گرفتم و توی این رج این تفاوت رو ایجاد میکنم. یعنی رج اول که بهتون گفتم فرق میکنه با رج سوم، فقط همین قسمتش فرق میکنه. حالا متوجه میشید. ببینید من الان میام توی این پایه، در امتداد همین پایه است، یعنی قبلا من این رو بافت زدم. خب میام نخ میگیرم در میارم، پایه بعدی نخ میگیرم در میارم، پایه بعدی نخو میگیرم در میارم و پایه بعدی هم نخو میگیرم در میارم. 5 تا لوپ روی قلاب دارم، همه رو با هم یکی میکنم، بعد 3 تا زنجیره میزنم. خب دوباره توی همین پایه‌ای که آخرین لوپ رو در آوردم قلابم رو وارد میکنم، نخو در میارم، پایه بعدی نخ در میاد، پایه بعدی نخ در میاد، پایه بعدی هم نخ در میاد. 5 تا لوپ روی قلاب دارم با هم یکی میکنم و بعد 3 تا زنجیره میزنم. خب دوباره من میام در امتداد این قسمت که نخو در آورده بودم از توش، یعنی قبلا قلاب وارد این پایه شده،
نخو میگیرم در میارم. پایه بعدی، پایه بعدی و پایه بعدی و اینجا با هم یکی میکنم، 3 تا زنجیره میزنم. مجدد 1 2 3 4 با هم یکی میکنم، 3 تا زنجیره میزنم. میام تو پایه بعدی و همین کار رو تا انتهای این رج انجام میدم و رج سوم بافتمون رو عملا 2 رج ما دور تا دور کفی رو بافتیم. حالا میخوایم دیواره رو بافت بزنیم. خب و این رو تا انتها به همین شیوه انجام میدم. یه دونه دیگه هم براتون توضیح میدم که مطمئن بشم دیگه هیچ مشکلی ندارید. زنجیرهاشو بچه یادتون نره. این زنجیرها به خاطر اینکه ما اینجا داریم 3 تا پایه رو با هم یکی میکنیم، میایم اینجا و 3 تا زنجیره میزنیم که این فضا قشنگ باز بشه. خب حالا دوباره میام در امتداد این پایه‌ای که قبلا قلابم رو وارد کرده بودم، قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم، پایه بعدی نخ گرفته میشه، پایه بعدی هم نخ گرفته میشه و پایه بعدی هم نخ گرفته میشه. این پایه که آخر نخ میگیرم دوباره برای شروع گروه بعدی از اینجا شروع میکنم. فقط توی این رج بچه‌ها این کار رو میکنیم چون میخوایم تعداد پایه هامون درست در بیاد. برای همینه که گفتم رج 1 با رج 3 با هم متفاوت هستش. خب و ما پترنمون رو از رج 3 و 4 دائم تکرار میکنیم. رج اول بافت دیواری کم متفاوته. خب چون که ما میایم از این پایه شروع میکنیم. حالا بافتو بزنم کامل متوجه میشید. خب خیلی بافت آسونی داره، اصلا بی نهایت آسونه. من این کیفو توی 3 ساعت و نیم بافتم به همین راحتی، خیلی راحت بافته میشه. خب و زودم میاد بالا، یا 22 رج بافتم برای دیواره. خب حالا این رو ادامه میدم تا برسم به اینجا و در انتهای رج من 2 تا پایه میمونه که باید اون 2 تا رو هم نخ در بیارم و بعد به اینجا وصل بکنم که بهتون میگم چطور. خب دوستای نازنینم ببینید من تا اینجا بافتو زدم. در انتهای رج این پایه و این پایه رو باید بافت بزنم. این که بست بوده که بهش کاری ندارم مثلا. خب پس میام قلابم و وارد همین پایه‌ای که قبلا بافت زده بودم اینجا وارد میکنم، نخ رو میگیرم. خب بعد میام توی این پایه بعدی نخ رو میگیرم. الان من 3 تا لوپ روی قلاب دارم. خب میام به این اولین پایه بست میزنم که این قسمت گل هم به این صورت ببینید تشکیل بشه به این صورت. خب بست ما به این شکل شد. حالا میخوایم رج 2 رو شروع بکنیم. رج 2 خیلی آسونه، فقط پایه کوتاه میخوایم ببافیم. من اینجا یه دونه زنجیره میزنم. ببینید بچه ها ما برای رج 2 باید بافتمون رو بذارین یه دونه سوزن بردارم بهتون با سوزن نشون بدم خیلی راحت تره. خب ما برای رج 2 باید بافتمون رو توی این قسمت ببینید ما الان اینها رو با هم جمع کردیم دیگه. خب این پایه‌ای که اینجا هست ببینید اینجا این زیر رو اگر نگاه کنید اینجا باید بافت بزنیم. خب دوباره بهتون نشون بدم ما اومدیم تمام این حلقه ها و لوپ ها رو با هم جمع کردیم و این پایه اینجا ببینید اینجا یه نخ این پشت هست، بکشید نگاه کنید اینجا باید قلابم وارد کنم. توی هر کدوم از اینا 4 تا پای کوتاه میبافم و دقت کنید این رج به هیچ عنوان زنجیره نداره. خب پس من میام این اولین بخش گلمه مثلا. خب حالا میام برای این قسمت اولین پایه میام کجا 4 تا رو میبافم. اینو جمع کرده بودیم دیگه درسته، اینجا 2 تا پایه گرفته بودیم. میام و توی این قسمت ببینید این قسمت بالا اینجا خب میام و توی این 4 تا پایه کوتاه میبافم. یک کمی ببینید این چه قلابتون گیر کنه به این نخی که اینجاست، ولی اولیشو ببافید درست در میاد. خب اولین پایه رو مارکر میذارم. خب رج 2 تکرار میشه دیگه، توی دومین رج های گل ها تکرار میشه. 2 تو همین پایه دومین پایه رو بافتم، بعد میرم سومین پایه رو تو همین لوپ میبافم و بعد 4مین پایه رو میبافم، پایه کوتاه. خب خیلی هم کوتاه چفت نبافید، یکم قدش رو بلندتر کنید. خب حالا میام دوباره توی این 4 تایی که اینجا با هم یکی کرده بودم و توی این پایه توی این لوپی که اینجا دارم قلابم رو وارد میکنم. خب و بعد اینجا هم 4 تا پایه میبافم. 1
2 3 و 4. ما توی بافت دو رج گل رو تکمیل میکنیم. ببین گله مثلا الان دیگه تکمیل شد. خب حالا میام توی این پایه، ببینید این 4 تا رو با هم جمع کردم، میام اینجا قلابم وارد میکنم، یه دونه پایه کوتاه، بعد توی همون پایه 2 تا پایه کوتاه، توی همین پایه 3 تا پایه کوتاه و توی همین پایه 4 تا پایه کوتاه میبافم. به این ترتیب ببینید چه خوشگل میشه. همینطور دونه دونه اینها رو با هم باید ببافیم. ببینید اینجا گفتم اولی که کم سخته، بعدش نگاه کنید این فضا باز میشه. خب 1 2 3 و 4 و گل ما این شکلی تکمیل میشه. و این قسمت به خاطر اون 3 زنجیره که زدیم شاید یکم سوراخش بزرگتر بشه که پترنش همینه. اصلا خودتون درگیر این فضاهایی که اینجا پر نمیشه نکنید، به خاطر اینکه مدل بافتمون همینه. خب دوباره میام توی این پایه و 4 تا پایه میبافم و این کار رو دور تا دور تکرار میکنم بچه ها. ببینید 1 2 3 و 4. ما به زنجیرها اصلا اینجا کاری نداریم. ببینید ما به زنجیرها اینجا کاری نداریم، ولی این زنجیر اولیه که اینجا این قسمت باف رو جمع کردیم و زنجیره رو زدیم، به اون اولین زنجیره کاره. به این دوتای دیگه اصلا کاری نداریم، به این فضایی که اینجا داریم کاری نداریم، فقط قلاب رو باید توی این زنجیره وارد کنیم. ببینید این شکلی و 4 تا پایه ببافیم. حواستون باشه همونطور که گفتم این رج زنجیره نداره، فقط دور تا دور پایه کوتاه میبافیم. 4 تا 4 تا 4 تا توی هر کدوم از مرکزهای این گل ها. به این ترتیب من همه این پایه ها رو بافتم. رج دوم رو هم از دیواره تکمیل کردم و میام به اولین پایه رجم بست میزنم. خب ببینید این قسمت 4 تا گل داشتیم دیگه، میام به اولین پایه بست میزنم. خب ببینید بچه ها، ما باید هر گل رو، یعنی توی رج بعد گل ها رو وسط این گل های دیگه ببافیم. برای همین اول رج رو نصفه میبافم و بعد در انتهای رج هم نصفه میبافم و این قسمت رو به هم وصل میکنم که این گل اینجا تشکیل بشه. پس همونطور که بهتون گفتم شما میتونید بست مخفی بذارید، نختون رو قطع کنید، دوباره بیاین و خودتون بافت رو یه شکلی بزنید که این وسط گل ها بیفته و ولی بست مخفی باشه و دیده نشه. اما ما به خاطر اینکه اینجا خیلی ها مبتدی هستن، من روش مبتدی رو آموزش میدم، نمیخوام خیلی گیجتون کنم که سخت بشه. خب ولی بچه‌ای که خیلی پیشرفته هستن خودشون متوجه میشن که من چی میگم، که میتونید شما بست مخفی بزنید و بعد خودتون گلها رو از وسط شروع کنید به بافتن. اما شکل اصلی پترن این شکلی هستش که بستش این شکلی میشه. مهمم نیست چون اصلا اونقدر دیده نمیشه بچه ها. بستش خیلی بسته نسبت به بست های دیگه بست تمیزیه، فقط اوریب میشه و این میشه پشت کیف. اینجا هم که روی کیف خیلی خوشگله. خب حالا میخوام بیام و رج سوم دیواره رو ببافم. بچه ها رج 3 و 4 رو دائم تا هر چقدر دلتون خواست ادامه بدید. پس از اینجا خوب گوش کنید که این رج ها رو باید ادامه بدید و من رج 3 و 4 رو براتون ضبط میکنم. شما هر جا که گیر کردید دوباره این تیکه رو ببینید. خب من الان یه دونه زنجیره میزنم که قد کارم بلند بشه. بعد میام ببینم همینجا که بست زدم میشه، اینجا 4 تا پایه بافته بودم دیگه. خب اولین پایه رو نخ میگیرم در میارم، پایه دوم رو نخ میگیرم در میارم. الان 3 تا لوپ روی قلاب دارم و این 3 تا رو با هم یکی میکنم. الان من نصف گلو بافتم. قسمت اول به خاطر اینکه میخوایم گلها وسط بیفته این کار رو انجام میدیم. خب بعد از اینکه این رو انجام دادم حالا میام 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم. خب این قسمت گفتم رج 3 با رج 1 فرق میکنه. دلیلش اینه که توی رج 1 به خاطر اینکه ما این گل ها رو بتونیم درست در بیاریم تعدادشو، می اومدیم توی این پایه که در امتداد این زنجیرها بود و قبلا توش قلاب وارد کرده بودیم هم قلاب وارد میکردیم. اما از اینجا به بعد خیلی راحت تر میشه. شما 1 2 3 و 4 یعنی 2 تا از این گل و 2 تا از این گل رو ازش نخ میگیری. دوباره 1 2 3 4
دوباره 1 2 3 4 و بین هر کدومش هم 3 تا زنجیره میزنید. خب با هم ببافیم و اینطوری گلمون وسط این گل ها شکل میگیره. خب میام توی این پایه، دیگه این پایه رو کاری ندارم. خب پس 2 تا از روی این بافتم، حالا 1 2 3 4 تا. میام اینجا قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم، بعد پایه بعدی نخو میگیرم، بعد پایه بعدی نخو میگیرم و بعد پایه بعدی و 5 تا لوپ روی قلاب داریم، با هم یکی میکنم و اینجا یه دونه زنجیره میزنم. خب بچه ببینید رج بعد توی همین قسمت تو اولین زنجیره اینجا بافتمون رو 4 تا پای کوتاه میبافیم. خب حالا 2 و 3 گفتم 3 تا زنجیره باید بزنیم دیگه، درسته؟ حالا میام دوباره ببینید 2 تا از رج قبل تو اینجا 4 تا بافته بودیم، 2 تای آخرش به اضافه 2 تای اول این قسمت. خب قلاب وارد میشه، 1 پای بعدی 2 پای بعدی 3 و پای بعدی 4. الان چند تا لوپ رو قلاب؟ 5 تا. همه رو با هم یکی میکنم و 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و ما توی رج بعد توی این قسمت زنجیره اول میایم 4 تا پای کوتاه میبافیم. خب همین راحتی بافتمون همینه، خیلی آسونه. گفتم من خیلی توضیح میدم که شما دلیل این کارا رو بدونید. فقط نمیام آموزش رو ضبط کنم بگم خیلی خب دیگه اینو اینجا ببافید، اینو اینجا ببافید. به خاطر اینکه وقتی که دلیلش رو بدونید که چرا ما میایم نصف از این رو باف میزنیم، دیگه خودتون نیاز به اکتشاف ندارید. موقع بافت یک مقدارش رو ببافید بعد بگید به خاطر این بود این کارو کردیم. بر همین توضیح میدم، امیدوارم توضیحاتم گیجتون نکن. خب اینجا دوباره 1 2 3 و 4 خب با هم یکی میشه و بعد 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. سعی کنید بچه‌ها اندازه زنجیره هاتون توی هر فضا توی هر بافتی به اندازه زنجیرهای قبلی باشه، یکیشو شل و یکی صفر نبافید. خب خیلی تاثیر میذاره توی شکل کارتون. خب الان اینجا 1 2 3 4 1 2 3 4 اینا رو با هم یکی میکنم. حالا 1 2 3 بعد میام اینجا 1 2 3 و این هم 4مین لوپ رو گرفتم و این رو با هم یکی میکنم، 3 تا زنجیره میزنم تا آخر رج. اینو ادامه میدم. رج دیگه هم بهتون بگم که تکراری هست دیگه، بافتتون رو تا آخر راحت میتونید انجام بدید. خب دوستای عزیزم من این 4 تا رو هم که بافتم، بعد 3 تا زنجیره میزنم، در انتها 2 تا از این پایه ها میمونه، میام و لوپ ها رو میگیرم، یه دونه 2 تا و بعد به اولین پایی که با هم جمع کرده بودم این لوپ ها رو میام و بست میزنم و اینجا هم این 4 تا لوپ با هم یکی میشه. خب رج 4 تکرار رج 2 هستش. خب یه دونه زنجیره میزنم و همونطور که بهتون گفتم توی این قسمت هایی که مرکز این گل ها هست و اولین زنجیره حساب میشه، میام و 4 تا پای کوتاه میزنم. برای این اولین ببینید برای این اولین پایه هم زنجیره ها رو بکشید اینجا. خب 3 تا زنجیره داریم، 1 2 3. توی زیر زنجیره اول اینجا یه لوپ هست اینجوری. خب قلاب رو اینجا وارد میکنم، ببینید لوپش رو باز کردم. هر جا که احساس کردید سختتون هست با یه سوزن لوپ رو باز کنید. ببینید یه ذره اولین پایه رو که میبافید سخته. خب یه دونه این تکرار رج 3 رج 2. خب بعد 2 تا 3 تا و 4 تا پای کوتاه میبافم. خب دوباره میام اینجا توی این پای این رج زنجیره نداره. خب 1 2 3 و 4. خب بعد باز دوباره میام اینجا 1 2 3 و 4 میام توی این گله. خب اینجا و 4 تا پای میبافم تا انتهای این باف رو انجام میدم. بعد به ابتدای رج میام بس میزنم. خب یه توضیح بهتون بدم. خب دیگه بافتمون همینه،
رج 3 و 4 رو تکرار کنید. خب میام به این قسمت بست میزنم، بعد میام از این پایه و این پایه لوپ میگیرم، با هم یکی میکنم، بعد دوباره 1 2 3 4 بین این لوپ هایی که میگیرم حتما 3 تا زنجیرش رو میزنم. خب حتما این کار یادتون نره. خب پس اول میام این دوتا رو لوپ میگیرم، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 تا از این لوپ ها رو میگیرم، با هم یکی میکنم، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 دوباره این کار انجام میدم و این کار رو دور تا دور انجام میدم. رج 3 و رج 4 دائم تکرار میشه تا برسیم به، من اینو زودتر بافتم که برسم به آموزش. خب آخرین پایه رو هم که بافتم، بافت رو توی رج زوج تموم میکنیم، یعنی اون قسمت که ما 4 تا پایه رو میبافیم، وگرنه بافتمون ناقص هستش. خب این آخرین پایه رو که بافتم 4 تاشو اینجوری نخش رو کات میکنم. حالا من بلند کات کردم، کوتاه‌تر باید کات کنید. خب بعد سوزن رو برمیدارید، سوزن نازکتر، این سوزن رو بر می دارم. خب ببینید بچه ها، ما الان 1 2 3 4 تا از این لوپ ها داریم. خب میخوایم که اینو بست بزنیم. خب به خاطر اینکه نمیخوام به این بالا بست بخوره، میخوام همین حالت یکم فرم اینجوری داشته باشه، میام به این 4مین یعنی اولین پایه این شکلی قلابم سوزنم رو وارد میکنم. خب به این شکل نخو میکشم و اینجا اینطوری دوباره توی این لوپ سوزن رو وارد میکنم و نخو محکم میکشم. من اینجا پایه نمیخوام اضافه کنم، من میخوام فقط اینجا یه بست محکم بزنم. این کار که کردم دیده هم نمیشه. حالا اینجا یه گره ایجاد میکنم، به خاطر اینکه نخم خیلی رها هست، یه دونه گره ایجاد میکنم اینطوری. خب و چون نخم نخ کاغذیه، میتونم از چسب ماتیکی استفاده کنم، چسب بزنم و بعد این نخ رو لابلای بافتم مخفی کنم و این چسبه باعث میشه که، حالا سوزنم یکم درشته برای این پایه ها، و این چسبه باعث میشه که من این کیف رو خیلی محکم در انتها نخش رو مخفی کنم و باز نشه. میتونید حتی گره هم ایجاد کنید جدا از اون گره اولیه. این چسب باعث میشه که نخ قشنگ بچسب. خب لابلای این پایه ها نخم رو مخفی میکنم. بیشترم بخواین میتونید تا جایی که دلتون بخواد چسب بزنید. خب من سعی میکنم که یه مقدار این رو تا اینجا بیارم و بعد نخم رو کات کنم. این هم از بافت کیفتون. حتما کیف خوشگلتون رو بخار بدید و بند بهش وصل کنید. حالا ما برای بند میتونیم از بندهای آماده استفاده بکنیم یا اینکه بند ببافیم. چون خیلی به من میگید ما میخوایم بند کیف یاد بگیریم، میخوام امروز بهتون این مدل بند رو یاد بدم که هم به شکل این بافتمون خیلی میخوره، خب یه جوری وایسته، همین که بند بسیار محکمیه و شما این بندها رو میتونید برای دستای سبدتون هم ببافید. بچه فوق العاده خوشگل میشه. اگر مثلا کارهای قیتون دوزی انجام میدید، این مدل بند رو ببافید برای سبدهای قیتون دوزی، یا اگر ساکورا بافی انجام میدید میتونید این مدل بندها رو با رافیا ببافید و برای سبدهای ساکورا خیلی کارهای متنوعی رو میتونید باف بزنید. من این بند رو به صورت دولا بافتم. خب این یکی رو نمونه بافتم به صورت یکلا، هم دولاش قشنگه برای این کیف، هم یکلا. ببینید این دیگه به خودتون بستگی داره که نختون رو یکلا باف بزنید یا دولا. اگه دولا باف زدید یه شماره قلابتون رو بزرگتر بگیرید. مثلا من اینو با شماره 4 بافتم، اینو با شماره 5 بافتم. ولی اگر یکلا باف بزنید نختون رو با شماره همون شماره که این قسمت کیف رو باف زدید، این بندش رو هم همون شکلی ببافید. خب حالا بریم بند رو با هم ببافیم. بهتون اینم یاد بدم و اتصال دیگه تموم. شما خوشگل ترین کیف پاسپورتی رو باف زدید. خب بریم بند رو ببافیم. الله چون به هم ریخته. خب
ببینید برای بافت بند، به خاطر اینکه میخوایم قسمت پایین نخ رو برای دوخت استفاده بکنیم، حدود 30-40 سانت از نخ رو اینجا رها میذارید که ما بعداً بتونیم این قسمت رو برای دوخت استفاده کنیم. خب 2 تا زنجیره میزنم، ببینید 1 دونه و 2 تا. خب 2 تا زنجیره زدم. زنجیره اول رو رها میکنم و قلاب رو وارد زنجیره دوم میکنم، نخو میگیرم و 1 دونه پای کوتاه میبافم. خب این شکلی. و این زنجیره رو که بهتون یاد داده بودم سفتش میکنم که اینجا سوراخ نباشه. خب ببینید بچه ها، من باید این بافت رو به این مدل بافت دسته کیف میگن بافت خرچنگی توی دسته های کیف. خب من به خاطر اینکه یا بهش میگن لابستر، خب به خاطر اینکه این بافت رو بتونم انجام بدم اینو پیچ میدم. ببینید الان اینجا من بافت رو انجام دادم، اینو پیچ میدم. خب وقتی پیچ میدم اینجا یه لوپ این شکلی هست. خب 1 دونه است توی این اولین بافت، 1 دونه است. از بافت پیچ بعدی 2 تایی میشه. خب ببینید من این نخ رو از اینجا میگیرم، قلابم رو واردش میکنم، نخ رو میگیرم در میارم، از 2 تاش در نمیارم، این نخ رو تکی میبافم و اینها رو با هم یکی میکنم. حالا دوباره پیچ رو انجام میدم. ببینید وقتی پیچ رو انجام میدم اینجا، الان من اینجا 1 دونه لوپ اینجا دارم، 1 دونه لوپ اینجا، از اینجا به بعد 2 تا لوپ دارم و قلابم رو باید زیر 2 تا لوپ وارد بکنم. فقط اولین باف رو که انجام میدیم به این صورت دوباره اینو میپیچونم. ببینید توی این قسمت ما الان 2 تا لوپ داریم این شکلی. خب اینجوری قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم، این شکلی در آوردم، با هم میبافمش. دوباره این رو به سمت چپ هدایت میکنم. این توی پهلوش 2 تا نخ دارم، ببینید 2 تاش رو همه. نخ رو از توی همین 2 تا در میارم، اینو کاری ندارم فعلا، اول نخ رو در میارم بعد این 2 تا رو با هم میبافم، میپیچونمش. طرف پیچشتون فقط به این طرف هستش، یک طرف بپیچید، این طرف و اون طرفش نکنید که بافتتون قشنگ نمیشه. خب نخ رو در میارم و بعد این 2 تا رو با هم یکی میکنم، میپیچم، قلاب زیر این 2 تا لوپ میره، نخ در میاد، با هم یکی میشه. خیلی راحته بچه‌ها، ببینید به نظر یکی از راحت ترین بندها و محکم ترین هاست. به همین راحتی شما این باف رو انجام میدید و این بند خوشگل رو میبافید. من قبلا توی پیج اینستاگرامم با این بند 1 دونه آویز خیلی خوشگل باف زدم که میتونید برای پرده های این مدل باف رو انجام بدید، با کنف ببافید. خیلی کار زیادی میتونید انجام بدید دیگه، دست خودتونه. اینکه شما چقدر خلاقیت به خرج میدید و آموزش هایی که در اختیارتون قرار میگیره چقدر ترکیب با هم میکنید، این دیگه واقعا به خودتون، حوصله‌تون و خلاقیتتون بستگی داره. خب بچه‌ها وقتی که همه این باف رو انجام دادید، بعد نخ رو بلند قطع میکنید. حالا من این نخ حیفه که بلند قطعش میکنم و بعد اینو میکشم خب اینجا و این قسمت رو برای دوخت توی قسمت پهلو استفاده میکنم. حالا بیایم این رو با هم ببافیم. چقدر ببافیم؟ من برای این کیف حدوداً 1.10 سانت، خب 1.10 سانت اینو باف زدم. این قد بند به خود شما بستگی داره که برای فردی که دارید این کیف رو میبافید، آیا بچه است، قدش بلنده، قدش کوتاهه، میخواد این کیف رو به صورت ضربدری بندازه یا صاف استفاده بکنه. برای این مدل دسته ها به خاطر اینکه ما همینطوری میخوایم بدوزیمش به کار، خیلی جای مانور نداره که کوتاه بلند بشه، ولی دستای آماده خیلی راحت میتونید کوتاه و بلندش کنید. پس قبل از اینکه این باف رو بزنید حتما مطمئن بشید که این دسته کیف رو میخواین چقدر اندازش رو باف بزنید و اندازه همون ببافید. کلا اگر با رافیا باف میزنید، خب این رافیا کیسانی اونقدر نداره، ولی باز هم بعد از بافتتون حدودا 5-6 سانت اگر توش چیزی بذارید استفاده کنید بلندتر هم خواهد شد. خب حالا این کیف رو حتما باید بخار بدید. من اینو بخار دادم بچه‌ها صبح. خب حالا این گوشه کیفم، ببینید این گوشه کیفم این فضای 3 زنجیره رو دارم و این نخ رو با قلاب از اینجا ببینید
این فضا رو دارم، خیلی راحت میتونم با قلاب این نخ رو بکشم و درش بیارم و اینطوری ببینید این شکلی خود باف رو هم از توی این فضا در بیار. خب این از این. نکته خیلی مهم بچه ها این هستش که شما این بند رو صاف کنید، به هیچ عنوان پیچ نداشته باشه و بعد اون طرفش رو وصل کنید. خب با دستتون رو قشنگ صاف کنید. خب اینو اینجا صاف کردم. حالا این شکلی باید بیام توی این قسمت و از این فضا ردش کنم، از اینجا قلابم رو وارد میکنم و این نخ رو در میارم. خب وقتی نخ رو در بردم این رو هم اینجوری در میارم. خب حالا ببینید اینم از بند کیف ما که از اینجا عبور کرد. حالا باید چیکار کنم؟ باید این قسمت رو به هم بدوزم. میتونید دوخت مخفی انجام بدید. با حوصله باید این قسمت رو بدوزید. قبل از اینکه قسمت دوم رو بدوزید حتما مطمئن بشید که این دسته کیف صافه. خب ببینید به این صورت حدوداً 5 سانت از اینجا این نخ رو من با سوزن میدوزم. دیگه دوختن رو که دیگه همتون هنرمند هستید، فقط یه کوچولو بهتون نشون بدم. من یه بار با این نخ میدوزم، یه بار با اون نخ، که دیگه حسابی یک تکنیکم برای سوزن کردن نخهای رافی نواری هست که حتما تو پیجم براتون میذارم. خب ببینید من این رو ببینید لابلای بافتم. سعی کنید که سوزنتون نوکش کند باشه، خب وگرنه نختون رو خراب میکنه. خب ببینید من این رو شروع میکنم به دوختن. قشنگ با حوصله بچه‌ها. ببینید از لابلای این بافتا ببینید این شکلی نختون رو با سوزن عبور میدید و با حوصله اینو قشنگ میدوزید دیگه. هم این طرفش رو هم این طرفش رو. ببینید به این قسمت که دوختم بعد میام از لابلای این دوخت ها این رو رد میکنم. بچه‌ها یادم رفت در طول ویدیو بهتون بگم که حتما این کانال رو سابسکرایب کنید. البته اولش همیشه میگم ولی خب حتما سابسکرایب کنید. واقعا عاشقانه بهتون این آموزش ها رو میدم. خیلی دلم میخواد که هر آنچه که بلد هستم رو در اختیارتون بذارم و تکنیک های خیلی خوبی رو بهتون آموزش بدم. اگر هم دوست دارید عضو گروه رفع اشکال بشید، همونطور که اول ویدیو گفتم میتونید عضو بشید. در خدمتتون هستم و باعث افتخارمه. اگر این ویدیو رو دوست داشتی حتما ویدیو رو لایک کن و این کانال رو به دوستانت هم معرفی بکن بیان عضو بشن. دوست دارم که کامیونیتی هنرمندایی که اینجا هستن و بافتای حرفه‌ای رو یاد میگیرن زیادتر بشه و خیلی خوشحالم که این آموزش های خاص و یونیک رو در اختیارتون میذارم. خیلی خوشگل و خوش رنگ شو، خودم خیلی دوستش دارم. حتما حالا قول نمیدم ولی کلاهش رو هم سعی میکنم این کلاهی که به این بیاد براتون آموزشش رو ضبط کنم و بذارم که ست کنید و کیف کنید.